dear friends, I'm Nazanin and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. درود بر دوستان عزیزم. امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوی بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. دوستان عزیزم، در ویدیوی قبلی مرکز خرید هدیشما رو معرفی کردم و داخل اون رو دیدیم. در این ویدیو میخوایم اجرای زیبای این دوستان هنرمندمون رو با هم به تماشا بشینیم.
امیدوارم از این ویدیوی آرام بخش و زیبا لذت برده باشید. تا ویدیوی دیگر، بدرود.